رسیدیم به دومین گام توی این نقشه گنج. این گام خیلی مهمه، البته که برای خیلی از شماها جذابم هست. امروز میخوام راز چربی سوزی رو بهتون بگم. شاید کمتر کسی این راز رو بدونه، اما امروز من میخوام این راز مهم رو، یعنی چربی سوزی رو بهتون بگم. پس بریم برای دومین گام و مهمترین و جذابترین گام، چطور باید چربی سوزی کرد. سلام، من عباس ملکزاده، اینجا ایستگاه فیتنس. خوش اومدیم به دوره فیتنس گام. توی گام اول ما توضیح دادیم که آقا اول بیا ذهنیتتو درست کن، تعیین هدف کن. تعیین هدف چجوری باشه؟ حالا شما این اوکی شد، درست شد، حالا میخوای بگی که من چه کار باید بکنم؟ برای اینکه دقیق‌تر بدونی چه باید بکنی، اینه که مسئله چگالی رو درک بکنی. یعنی شما چه آدم لاغری باشی که بخوای یکم پرتر بشی، چه آدم توپلی باشی که بخوای یه مقدار تراشیده تر بشی، لازمه که یه درکی از بافتای بدنیت داشته باشی. ببین یه زمانی هستش که تو میای مثلا 10 کیلو وزن کم میکنی، بعد خیلی هم خوشحالی 10 کیلو کم کردم، در صورتی که به کیفیت و فرم خوبی از بدن نرسیدی. چرا؟ چون چگالی اصلا توجه نداری. 5 کیلو چربی کم کردی، 5 کیلو هم عضله شهید کردی. این خیلی نتیجه نامناسبیه. 12 کیلو چربی کم کردی، 2 کیلو عضله هم ساختی. خیلی فرقشه با اون اولیا. تو هر دو حالت شما 10 کیلو از وزن کلی بدنت کم شده، ولی حالت دوم شما فرم خیلی بهتری داری، خیلی جمع‌تر اصلا عالیه، خیلی فوق‌العاده است. چرا؟ چون شما چگالی بهتری دارین. قبل از اینکه تو هدف گذاریاتون فقط و فقط به وزن توجه کنید، به اینم توجه داشته باشین که من بایستی به یک فرم و چگالی بدنی خوبی برسم. در کنار اینکه چربی سوزی رو دارم، حواسم باشه بافت با ارزش عضله رو از دست ندم. حواسم باشه که اگر ممکنه عضله سازی بکنم. این میشه هوشمندانه تر هدف گذاری کردن. حالا برای این منظور چگالی بهتر، یه پای کار میشه چربی بدن رو کم کردن، یه پای کار میشه چربی سوزی. البته این ویدیوها راجع به چگالی و چربی سوزی، راجع به این مفاهیم مفصلتر توی این ویدیوها توضیح دادم. اینکه چگالی چیه، شما برید این ویدیو رو ببینین، خیلی کمکتون میکنه. و همینطور چربی سوزی اینجا خیلی مفصلتر توضیح داده شده، حتما این ویدیوها رو ببینین. اما براتون بگم که چگالی خیلی مسئله ساده ایه. شما همونطور که چربی از دست میدی، وقتی عضله به دست بیاری به چگالی بهتری میرسی، یعنی بدنت فرمدارتر و متراکمتر میشه. در مورد اینکه شما بخوای به چگالی بهتر برسی، یه پاش میشه چربی سوزی، یه طرف داستان میشه کم کردن درصد چربی بدن. اینکه درصد چربی تو پایین بیاری یه چیز خیلی مهم توی تناسب اندامه. یعنی شما بایستی یه درصد چربی قابل قبولی داشته باشی که یه فرد با تناسب اندام قابل قبول باشه. برای اینکه این درصد چربی پایین بیاد، ما بایستی چربی سوزی کنیم. باید بدنمون رو به یک موتور چربی سوز تبدیل کنیم. توی ویدیو چربی سوزی مفصل اینو توضیح دادم، اما اینجا براتون میگم که چربی سوزی یعنی اینکه ما چطور چربی های اندوژن، چربی های بافت بدنیمون رو وارد مدار مصرف کنیم توی سیستم های تأمین انرژی بدنمون. بدن ما مثل یه ماشینیه که با چند تا سوخت کار میکنه. تا وقتی که سوخت اول، قند و کربوهیدرات، به وفور در دسترس بدنه، بدن ما به خودش زحمت نمیده بره سراغ چربی‌های اندوژن، اینا رو به صورت اسیدهای چرب آزاد توی خون رها کنه و به صورت انرژی بخواد مصرف بکنه. پس ما در وهله اول بایستی یک کنترلی داشته باشیم روی سورس اول انرژی که بتونیم به سورس دوم انرژی دست پیدا کنیم. باید اون قدری که این وافر تو بدن ما هست و نمیذاره چربی‌ها وارد مدار بشن رو کنترل بکنیم و کمش بکنیم تا چربی‌ها بیشتر استفاده بشن و مسیرهای چربی سوزی آزاد بشه. پس برای این منظور ما لازمه که یک سری موارد رو توی رژیم غذاییمون حتما کنترل کنیم. شما به این توجه داشته باشین که اصل اول توی بحث چربی سوزی اینکه بدنتون بیاد به منابع داخلی چنگ بزنه کسر کالری هست، انرژی رو کمتر کردن هست. شما یک BMR داری، باسال متابولیک ریت، رنج متابولیسم پایه‌ای.
این اگر مثلا تو یه روز برای شما تعریف شده 3500 کالری، یعنی شما 3500 کالری بدنت نیاز داره. حالا وقتی 3000 کالری دریافت بکنی، 500 کالری کمتر دریافت کردی، این شده کسر کالری. این شرایط باید ایجاد بشه تا مسیرهای چربی سوزی فراهم بشن، مهیا بشن. شما خیلی راحت میتونین با چند تا راهکار این کالری رو خیلی راحت کمترش کنید. آقا من کالری رو کمترش میکنم، غذامو کمتر میکنم. اصلا نیازی نداره این کار رو بکنی، چون که خیلی از منابع غذایی کالری خیلی زیادی دارن اما مواد مغذی کمتری دارن و بدن شما نیازهاش تأمین نمیشه وقتی که این شکلی کالری رو کم بکنید و اون اتفاق بد میفته که چگالی بدنتون کمتر میشه. میتونید یه سری راهکارهایی رو از من داشته باشید که به شما کمک میکنه بدون اینکه بخواید غذاتون رو خیلی کم بکنید، کالری رو خیلی کمش بکنید. خیلی گشنمه. شکر رو هم کباب میشه. شکر میخوام. ببینید هر گرم چربی حدود 3 برابر بیشتر از کربوهیدرات و پروتئین، اینا 3 تا درشت مغذی هستند: کربوهیدرات، پروتئین و چربی. هر گرم چربی 3 برابر اون دوتای دیگه انرژی داره. پس قدم اول، چربی رو توی رژیم غذاییتون میتونید بسیار بسیار محدود کنید. چه کار کنیم چربی محدود بشه؟ راهکار عملی: سرخ کردنی رو حذف. آقا سرخ کردنی حذف کردن خیلی سخته. پس ما چجوری غذا بخوریم؟ شما غذا رو به صورت گریل، بخارپز، آبپز، تفت دادن بدون روغن، تفت دادن با اسپری، یه قطره روغن رو اسپری میکنی کف تابه، کبابی، توی فر گذاشتن، هزاران روش پخت غذا وجود داره بدون دخالت روغن. باید رو بیاری به اینا. وقتی همین یک کار ساده رو انجام بدی، یه بخش زیادی از کالری توی رژیم غذاییت کم میشه، چون که چربی کالری خیلی خیلی زیادی داره و به اون شرایط کسر کالری خیلی نزدیکتر میشه. پس حذف سرخ کردنی رو از من داشته باشه. حالا یه سری مشکلاتی، مثلا شما میای این کار رو میکنی، تو ادامه که پیش میری یه سری مشکلات، مثلا آقا من زیاد هوس سیب زمینی سرخ کرده میکنم یا ماهی سوخاری خیلی دوست دارم. خب اولین چیزی که من میگم تو اگر هدفت واقعا برات مهمه، اینا رو میذاری کنار و به هدفت فکر میکنی. اما همینا هم راه حل داره. یه سرخکنای رژیمی هست، حالت هواپز داره، با یه قاشق روغن مثلا میبینی نیم کیلو ماهی رو میتونه سوخاری کنه، یا مثلا با یه نصف قاشق روغن میتونه نیم کیلو سیب زمینی رو سرخ بکنه. این وسیله رو مثلا شما اول رژیمت میتونی بری تهیه بکنی. اگر اینقدر وابستگی به شکمت داری، اینو مثلا استفاده بکنی. یا آقا غذای آبپز خیلی سخته، من نیمرو دوست دارم مثلا بخورم. خب بازم میگم که دوست داشتن تو بذار کنار، به هدفت فکر کن در وهله اول، یکم اراده داشته باش. اما اگر واقعا میبینی داره بهت فشار میاره، بازم از رژیم خارج نشو. شما میتونی همون تخم مرغ رو با یه تابع تفلون، با یه اسپری روغن، خیلی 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 با یه قطره روغن که اسپری کردی، اینو تف بدی، از اون حالت آبپزش خیلی بهتره. اینکه ادویه رو چطور به کار ببری و خلاقیتی که شما تو آشپزی داری. گفتم گریل و بخارپز و آبپز و کبابی و غیره و غیره، اینا برای شما آزاده دیگه. به خلاقیت خودت برمیگرده که چطور از شر سرخ کردنی و حجمش سنگین غذای روغنی خلاص بشی. این به خلاقیت خودت هم بستگی داره. اون پیشنهاد دوممون که میتونید عملیش بکنید، حذف شکر و هر چیزی که شکر داره. توی اون ویدیو چربی سوزی که حتما قراره برین نگاش بکنین، توضیح دادیم مکانیزم چربی سوزی چطوره. شما وقتی که سوخت اول رو به وفور داری دریافت میکنی، حالا جدا از توجه به مقدار کالریش، بدن تمایلی نداره که چربی که سوخت دوم رو استفاده بکنه. سوخت اول هم میشه قندا و کربوهیدرات، یعنی منابع قندی که توی رژیمت استفاده میکنی رو کالری کمتری باید بهش اختصاص بدی، حجم کمتری باید اختصاص بدی. و تو قدم اول میتونی شکر رو به عنوان یک قند خیلی ساده از رژیم غذاییت حذف بکنی، چون شکر شاخص گلایسمیکش 100، یعنی 100 از 100. و با حذف همین یه مورد باز یه قدم خیلی بزرگ در جهت کسر کالری برداشتی، در جهت باز کردن مسیرهای چربی سوزی برداشتی. حالا ممکنه طرف بیاد بگه یعنی من شیرینی نخورم، یعنی من بستنی نخورم. چرا؟ میتونی اینا رو بخوری. ما تو طول رژیممون وعده آزاد داریم، چیت میل و روز آزاد داریم که راجع به این هم یه ویدیو مفصل کار کردیم.
خب اینا رو تو طول مسیر داریم و اینا به طور کامل حذف نمیشه. نترس، نگران نباش. حالا یه عمر بستنی و شکر و شیرینی خوردی، رسید به اینجایی که الان هست که نمیخوای، از اینجا به بعد حذفش کن دیگه. ولی باز با این حال، حالا جدا از این که تو بعد اراده داشته باشی اینا حذف کنی، خیلی قندای دیگه هست که شما میتونی استفاده کنی. آقا طرف معتاد نوشابه است، یعنی روزی 1.5 نوشابه نخوره مثلا غذا از گلوش پایین نمیره. اینو ما چه کارش کنیم؟ داره این حجم شکر رو وارد بدنش میکنه. ما مشکلمون تو وهله اول توی قندها با گلوکوز و ساکاروزه. با قندهایی مثل اسپارتام و ساخاریم اینها کمتر مشکل داریم و شما میتونی بیای مثلا نوشابه زیرو رو جایگزین اون نوشابه پرقند قبلی که استفاده میکردی جایگزین کنی. از یه سری جایگزینا میتونی استفاده کنی. توی کیک و شیرینی که عادت داشتی به استفاده، من نظرم اینه که کاملا حذف بکنی. حالا تو وعده آزادت میخوای استفاده بکنی، بیای به جای شکر از استویا استفاده بکنی، از شیرین کننده استویا استفاده کنی، بیای به جای آرد سفید که شاخص گلایسمی بالاتری داره از آرد جو استفاده کنی. اینجوری تا حد زیادی این رژیمی تر میشه، سالم تر میشه. پس پیشنهاد دوممون که شما بایستی عملیش بکنید حذف شکر و قندهای مضر و در ادامه حذف شکر کنترل کربوهیدراته. قرار نیست بری شکر رو حذف بکنی بعد از اون طرف دیس برنج بخوری. این باید مقدارش برای شما مشخص باشه. یعنی اون کالری که حالا کسری داره شما بایستی ببینید چه اندازه کالری باید به این برنج و نون و منابع کربوهیدراتت اختصاص بدی. پس مقدار اینا هم بایستی کنترل بشه. حالا باز نرید اینا رو خیلی کمش بکنین، این حساب کتاب داره. شما 2 تا کار مهمی که میتونید انجام بدین حذف سرخ کردنی بود و حذف شکر. تهیه این دوره وقت زیادی از ما گرفته. پس علاوه بر این که این ویدیو رو لایک میکنی و ما رو حمایت میکنی، به دوستات هم معرفی بکن. مطمئناً کمک زیادی بهشون میکنی. از اینکه همراه من بودین از شما سپاسگزارم. امیدوارم که در پناه ورزش تا گام بعدی فیتنس گام سالم و تندرست باشید.